تو این ویدیو میخوام با نشون دادن آمار چنل بهتون بگم با 14 میلیون ویو چقدر درآمد داشته این چنل یوتیوب، یا مثلا همین کانال خودم توی سال 2025 با 4.7 میلیون چقدر درآمد داشته و دقیقاً با عدد و رقم بهتون با واقعیت و مدرک بگم یوتیوب به ازای هر 1000 بازدید چقدر بهتون میده و پرونده این سوالو کامل ببندید. سلام، من محمدم، یوتیوبر. خیلی خوش اومدید. اینجا آموزش‌های در مورد یوتیوب، درآمدزایی و نقد کردن درآمدش میذاریم. و اگه کانال دارید که میخواید درآمدش رو توی ایران نقد کنید، راهی ندارید، میتونید از طریق مجموعه ما، از طریق آیدی تلگراممون یا وبسایتمون درآمد خودتون رو نقد کنید. همین الان میتونید به تلگرام یوتیوبر شو آندرلاین ریکوست پیام بدید، کانالتون رو بفرستید و اگه واجب شرایط باشه میتونید باهاتون قرارداد ببندید و درآمدتون از همین فردا داخل اینا دریافت کنید. اما بریم سراغ جواب این سوال که یوتیوب به ازای هر 1000 بازدید چقدر به یوتیوبر واقعا پرداخت میکنه. بریم اول از خود گوگل بپرسیم. من اینجا از یوتیوب و گوگل است که متعلق به گوگل هستن جفتشون پرسیدم یوتیوب به ازای 1000 بازدید توی سال 2026 چقدر پرداختی داره و جوابی که داده بهمون رو یه دور با هم دیگه بخونیم که گفته اکثر تولید کننده‌های محتوا بین 1 تا 10 دلار به ازای هر 1000 بازدید میگیرن و بسته به محتواشون و نوع ویدیو میتونه متفاوت بشه. و محتواهای شورت چقدر داره میگیره و گفته محتواهای شورت بین 30 دلار تا 200 دلار به ازای هر 1 میلیون ویو. یعنی همین الان تفکیک کنیم، لانگ ویدیو به ازای هر 1000 ویو 1 دلار داره میگیره و شورت ویدیو به ازای هر 1 میلیون بازدید 30 دلار تا 200 دلار. یعنی متوجه میشید که 1000 تا بازدید شورت با 1000 تا بازدید لانگ از زمین تا آسمون، یعنی تقریبا 2 تا 0 میشه گفت فرق داره و اختلاف زیادی داره. اما همین الان اگه دقت کنید نوسان بین 1 دلار تا 10 دلار خیلی اختلاف عجیب و غریبی داره. ولی انتهای این ویدیو میخوام 2 تا عدد بهتون بگم که شما همه کانال‌ها رو تقریبا بتونید ذهنی با این 2 تا عدد، چه شورت باشه، چه لانگ، چه فارسی باشه، چه انگلیسی، تخمین بزنید که تقریبا درآمدی که داره دریافت میکنه چقدره. برای اینکه مطمئن بشید من کانال خودم شروع میکنم، همین کانال یوتیوبر شو که این ویدیو رو دارید میبینید، میخوام برم داخل چنل، برم سراغ قسمت آنالیتیکس و تاریخ رو بذارم روی سال 2025. اینه که بزنم روی سال 2025 میبینید بازی رو کاملا دارید دقت میکنید. اینجا برای من نمایش داده هستش و 4.69 یعنی 4 میلیون اصلا بگیریم 4.700 همونجوری که اینجا روند کرده. بازی رو 2025 هستش، 250,000 ساعت واچ تایم، 34,000 تا سابسکرایب و نمودار بازی رو که دارید میبینید نوسانش رو داره. یعنی مثلا اینجا اون اخبار جنگ و ماه جون بود که اینترنت های ایران قطع شد، این اتفاق افتاده، دوباره اینجا بازی رفته بالا، بازی رفته بالا، اومده پایین، کاملا نوسان خودش رو داره و احساس میکنید. حالا میخوام ببینم که اگه 1 دلار یوتیوب بخواد به من بده به ازای 4 میلیون ویو تقریبا درآمد میشه 4000 دلار و اگه بخواد 10 دلار بده میشه 47000 دلار درآمد این کانال یوتیوب توی 1 سال هستش. ولی یوتیوب تقریبا برای موضوع من چیزی هولوش ضرب در آرپیم 4 میکنه، یعنی 4 تا 16 تا حدودا این عدد با همدیگه میخونه. و اگه هم برم سراغ قسمت رونیو که درآمد رو میزنه بیان پایین، میبینید 4.29 عددی هستش که یوتیوب به ازای کل بازی داره به من میده. و یه تفاوت دیگه اینجا 4.2 دارید میبینید، در حالی که اینجا دارید بازدیدی که رو اوورویو میبینید 4.7. علتش هم اینه که نیم میلیون بازدید شورت ویدیو داشتم که اونا عدد دریافتیش همونطور که بهتون گفتم 4 دلار نیست، ولی کل لانگ ویدیو رو زده 4 داره میکنه. حالا بریم یه چنل دیگر رو براتون بیارم که بازم دوباره داره لانگ ویدیو کار میکنه ولی انگلیسی هستش و ببینیم اون چقدر داره میگیره. شاید چون من فارسی هم دارم عدد کمتر یا بیشتری رو دریافت میکنم. نه خب همونطور که میبینید این کانال 14 میلیون ویو داره توی 1 ماه گذشته و من این تاریخ رو دوباره میبرم روی سال 2025 میذارم. توی 2025 اگه بخوام دقیق تر درآمدش رو ببینیم، همونطور که میبینید 80 میلیون ویو داره توی 1 سال که این 80 میلیون رو من میخوام اینجا ارزی که داره نشون میده یوروه، میخوام اینو از روی یورو بیارمش روی دلار که بتونم دقیق تر بررسیش کنم، یو اس دیش کنم، سیوش کنم. حالا که سیو شد 44,000 دلار. همونطور که میبینید 80 میلیون بازدید 44,000 دلار. اینجا خب شاید متوجه شید که عددش خب با هم نمیخونه و علتش اینه که این چنل وقت داشتم بهتون نشون بدم لانگ ویدیو و شورت ویدیو رو با هم داره منتشر میکنه. پس میام توی قسمت رونیو، میام پایینتر توی 1 سال اخیر، یعنی کل بازه 2025 این کانال 9.5 میلیون ویو داشته، دوباره 4 دلار داره یوتیوب بهش میده، 9 4 تا 36 تا. میبینید عدد با هم دیگه میخونه دوباره. پس
همین الان خیلی ساده اگه بخوام عددی که برای لانگ ویدیو یوتیوب داره به ازای هر کانتنت کریئتور چه فارسی چه انگلیسی پرداخت میکنه رو بهتون بگم، عدد 4. یعنی گوش نکنید یه نفر بهتون میگه $20 داد، نمیگم غیر ممکنه، من دارم میانگین میگم 70-80% حول این دارن میچرخن. و اگه شما کانالی دارید که کلش با AI یا کلش بدون چهره هست، این عدد احتمال داره تا نصفش کم بشه. یعنی چی؟ یعنی مثلا من دارم آموزش یوتیوب میدم، چهرم توی ویدیو هستش، تو میای همین آموزش یا اصلا خودم همین آموزشو با همین کیفیت و همین شرایط دارم میدم، همین مخاطبام هستن، هیچی فرق نمیکنه، عدد دریافتی من نصف میشه اگه چهره من وجود نداشته باشه. و یوتیوب به کانال هایی که چهره داره عدد بیشتری پرداخت میکنه، چون اون آدم احتمالاً برند قوی تری رو داره و جلو میبره. توی شورت ویدیو چقدر؟ حالا بریم شورت ویدیو هر دو تا چنل رو با هم دیگه بررسی کنیم. اول بیام سراغ شورت ویدیو این چنل. شورت ویدیو این چنل همونطور که می‌بینید 40 میلیون ویو داره و 11 صدم دلار داره دریافت میکنه و $4000 میشه توی یک سال. حالا بریم دوباره سراغ چنل خودم و دوباره بریم سراغ قسمت ریونیو، بیام روی گزینه شورت ویدیو بزنم، بازار من یک ساله گذاشتم، ببینید 12 سنت. جفت چنل ها دارید ببینید که یه چیزی حول و حوش $0.1 دارن دریافت میکنن و باز هم اگه کانال شما چهره نداشته باشه این عدد شاید تا نصفش بیاد پایین تر. پس دو تا قانون اصلی اگه بخوام بهتون بگم، یوتیوب به ازای هر 1000 بازدید شورت ویدیو تقریبا 10 سنت داره به شما میده، هر 1000 بازدید لایو ویدیو $4 داره به شما میده. و اگه کانال شما چهره‌ای نداشته باشه یا کل محتوا با AI و این سناریوی تکراری ساخته شده باشه که یوتیوب این رو متوجه بشه، امکان داره این عددی که دارید دریافت میکنید حدوداً نصف بشه که بازم ارزش درآمدی خودشو داره. مثلا این کانال به جای اینکه $17000 داشته باشه که تقریبا با دلار الان میشه 2 میلیارد و خورده ای توی یک سال، نصف هم بشه بازم توی یک سال 1 میلیارد تومان درآمد داشتن ارزش خودش رو داره. اگه دوست دارید آموزش تخصصی ببینید توی کوچینگ یا آموزش کلاس‌های نامبر 1 رو مشارکت کنید، از طریق فرم زیر میتونید اقدام کنید برای ثبت نام و تا قسمت بعدی خلاق و پر انرژی باشید. خداحافظ.